دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. میدونید فیلمبردار مخصوص رضا شاه کی بوده؟ اون بانی اولین سینمای اختصاصی زنان در ایران هم بوده. خاطره امروزمون رو بشنویم. در مورد خانبابا معتزدی از زبان پرویز خطیبی از هنرمندان مشهور رادیو ایران. اسم این ویدیو فیلمبردار مخصوص رضا شاه. خانبابا معتزدی بنیانگذار اولین سینمای زنانه در ایران. روز 3 اسفند ماه سال 1313 که مصادف با کودتای سال 1299 بود، قوای نظامی و همچنین دختران و پسران پیشاهنگ تو میدون جلالیه جلوی جایگاه رضاشاه پهلوی رژه می‌رفتن. من و مجید محسنی که تو دبستان امیر معزی تحصیل می‌کردیم، اون روز جزو پیشاهنگان حاضر تو جلالیه بودیم. وقتی نهار رو با 1000 مکافات خوردیم و واسه رژه رفتن آماده شدیم، مجید مقابل جایگاه سلطنتی مردی رو به من نشون داد که از جریان رژه فیلم برداری میکرد. دوربینش یه دوربین نسبتاً کهنه بود که با دست میچرخوند. اون روزا به قدری عاشق سینما بودم که از دیدن اون مرد و دوربینش به وجد اومدم و موقع رژه رفتن سعی کردم نگاهم رو به داخل دوربین فیلم برداری بندازم. اونقدر محو فیلم بردار شده بودم که از رضا شاه و همراهانش که تو جایگاه ایستاده بودن جز سایه‌ای ندیدم. کمی بعد از عبور ما از برابر جایگاه اتفاق عجیبی رخ داد. یه هواپیمای یک موتوره که با چند هواپیمای دیگه روی آسمون جلالیه مشغول عملیات آکروباسی بودن، تو فاصله 500 متری ما سقوط کرد و آتیش گرفت. خوشبختانه مهارت خلبان سبب شده بود تا هواپیما روی سر افراد حاضر تو میدون نیفته. ناگهان جنب و جوشی در میون شاهدای این فاجعه دیده شد. اما رضا شاه آروم و خونسرد در حال رژه گرفتن بود. مردی که فیلم برداری میکرد ابتدا سعی کرد تا از این منظره فیلمی بگیره، اما خودش بعدها به من گفت به قدری دست و پاهامو گم کرده بودم که ابتدا سر دوربین رو به جای اون که به محل سانحه بچرخونم به طرف جایگاه برگردوندم و حس کردم که رضا شاه به شدت عصبانیه، اما فعلا قصد نداره عکس‌العملی نشون بده. چند لحظه که از صورت شاه فیلم گرفتم، شاه با دست اشاره به محل سقوط هواپیما کرد و با صدای بلند گفت از اون طرف بگیر، از اون طرف. و من با دستپاچگی مقداری فیلم از هواپیمای در حال سوختن برداشتم و دوباره فیلم رو به طرف جایگاه گرفتم. این بار صدای نخست وزیر رو شنیدم که فریاد زد بگیر اون طرف سرشو. من اون مرد فیلمبردار رو یک بار دیگه هم دیدم. موقعی که یک فیلم کوتاه مستند از اصغر زنجانی معروف به اصغر قاتل تو جلوی ساختمون شهربانی برمی داشت و من جز انبوه تماشاگرانی بودم که اون طرف شهربانی گردن میکشیدن تا اصغر قاتل رو که خودش ایفاگر نقش خودش بود و ببینن. این فیلم که صامت بود متاسفانه فقط یه شب تو سینما رویال واقع تو خیابون لاله‌زار نشون داده شد. بنا به دلایلی شهربانی محله مختاری از نمایش اون جلوگیری کرد. سال 1327 وقتی برای کارگردانی فیلم واریته بهاری به استودیو پارس فیلم رفتم، یک روز همون فیلمبردار رو دیدم که با دکتر کوشان گرم صحبت بود. دکتر کوشان منو به اون معرفی کرد و بعد گفت ایشون آقای خانبابا معتزدی هستن که حق بزرگی به گردن من و امثال من دارن، چون تو کار فیلمسازی پیشکسوت و راهگشا بودن. معتزدی با قد نسبتاً کوتاه و چهره جذاب به قدری خونگرم و خوش صحبت بود که تو همون جلسه اول خودم رو با اون نزدیک حس کردم. بعدها فهمیدم امیر معتزدی یکی از دوستان کوشان فامیل نزدیک خانباباست و از او خواستم که منو به خونه اون ببره. امیر میگفت خانبابا خان کار عکاسی و فیلمبرداری رو به کلی کنار گذاشته و فقط تو ساختن فیلم طوفان زندگی به عنوان مشاور با دکتر کوشان شرکت داشته و حالا دیگه فقط حواسش مشغول سینماداریه. سینما میهن تو چهارراه حسن‌آباد متعلق به اونه. یه شب با امیر و بچه‌های استودیو به تماشای فیلمی تو سینما میهن رفتیم. خانبابا خان رو بسیار فعال و پرتحرک و علاقه‌مند به کارش دیدم. مثل همیشه با کنجکاوی خواستم در مورد اولین قدمایی که تو سینما برداشته باسم توضیحاتی بده. ولی او این مسئله رو موکول به وقتی کرد که فرصت و حوصله کافی داشته باشه. بعد از اتمام فیلم واریته بهاری و دوبله چند فیلم خارجی به زبان فارسی، به اتفاق واهان صاحب فتوواحه دست به تهیه و کارگردانی فیلم دستکش سفید زدم که بسیار موفق و پولساز بود. سال 1330 این همون فیلمیه که بازیگراش اصغر تفکری، حمید قنبری و ناهید سرفراز بودن و جواد فاضل نویسنده‌ای معروف تو مجله اطلاعات هفتگی نوشت بهترین فیلم ایرانی که دیدم دستکش سفیده. بعد از موفقیت دستکش سفید به اتفاق واهان و ابوالقاسم رضایی استودیو البرز فیلم رو تأسیس کردیم و من دست به انتشار یه مجله سینمایی به نام عالم سینما زدم. انتشار عالم سینما وسیله‌ای بود واسه رو در رو شدن با هنرمندان تئاتر و سینما
و تکنیسین هایی که راه رو واسه فیلمسازان صاف کرده بودند. با امیر معتضدی یه روز به خونه خانبابا خان رفتم تا با اون مصاحبه انجام بدم. خونه خانبابا خان تو خیابون منوچهری شرق خیابون فردوسی واقع شده بود. باغی بزرگ و دلگشا که هنوز استیل معماری قدیم خودش رو حفظ کرده بود. ایوان بلند خونه و ستونهای گچی و نرده‌های زیبایی که دور تا دور اون کشیده بودند، منو به یاد قصرهای سلطنتی قدیم مینداخت. با خانبابا خان به گفتگو نشستیم که قسمتی از این گفتگو تو کتاب تاریخ سینما ایران اومده. نویسنده کتاب تو پاورقی صفحه 64 می‌نویسه: معتضدی در گفتگویی با مجله عالم سینما نشریه استودیو فیلمبرداری البرز شماره اول 3 فروردین سال 1331 که یه روز تو حراج تکیه دولت چشمم به چند دستگاه فیلمبرداری از نوع گمون افتاد و تونستم یکی از اونها رو به قیمت 100 تومان خریداری کنم. ظاهراً این دوربین‌ها رو جهانگردای خارجی با خودشون به ایران می‌آوردند و چون دچار بیپولی می‌شدن به گرو می‌گذاشتن و در نهایت کار به حراج اشیای گرویی می‌کشید. خانبابا خان تو همون مصاحبه گفت که با دوربین خریداری شده از حراج فیلم‌های رضاشاه و مجلس مؤسسان، تاجگذاری رضاشاه تو کاخ گلستان، افتتاح مجلس شورای ملی، نخستین کلنگ بنای راه آهن ایران، جشن اعطای دیپلم تو مدرسه نظام، افتتاح بانک ملی، مراسم اسب‌دوانی تو استرآباد گرگان، رژه قشون لشکری، مراسم پیشاهنگی و افتتاح رادیو تهران رو تهیه کرده. اما مهمترین و طولانی‌ترین فیلمی که به دست معتضدی تهیه شده، فیلم سفر رضاشاه به ترکیه است. درباره این فیلم سفر به ترکیه، خانبابا خان گفت: از اونجا که کمال آتاتورک رئیس جمهوری وقت ترکیه اهمیت زیادی قائل بود، با وجود ده‌ها و بلکه صدها عکاس و فیلمبردار، تو تمام مدت بهترین نقطه رو در اختیار من گذاشتن. در واقع من جز 1-2 نفری بودم که اجازه داشتم به رضاشاه و آتاتورک نزدیک بشم. اونقدر نزدیک که حرفای اونها رو هم میشنیدم. خانبابا خان معتضدی بنیانگذار اولین سینمای زنانه ایران بود. در این مورد خانبابا میگفت سال 1307 به پیشنهاد کلونل علی نقی‌خان وزیری تو خیابون لاله‌زار پشت سینما رکس سینما صنعتی رو افتتاح کردم. این سینما مخصوص بانوان بود. قیمت بلیط‌های این سینما 2، 3 و 5 قرون بود. متأسفانه یه شب که مشغول نمایش فیلم دزد بغداد بودیم، سینما آتیش گرفت. علت آتیش گرفتن سینماها تو اون زمان این بود که فیلم‌ها عموماً قابل احتراق بودند و بر اثر برخورد فیلم با لامپ برق که معمولاً به شدت داغ میشد، قسمتی از فیلم و بعد تمام حلقه‌های اون میسوخت و با نبودن وسایل آتش نشانی، آتیش فوراً به بخش‌های مختلف سالن سرایت می‌کرد. تو آتش‌سوزی سینما صنعتی خسارت مالی زیاد بود، اما خوشبختانه تلفات جانی نداشتیم. از معتضدی پرسیدم بعد از آتش‌سوزی کار سینما رو کنار گذاشتید؟ جواب داد برعکس این دفعه به فکر تأسیس یک سینمای مختلط افتادم که هم خانوما و هم آقایون بتونن از اون استفاده کنن. البته به این صورت که خانوما سمت راست و آقایون سمت چپ بشینن. اتفاقا شهربانی با این نظر موافقت کرد. ولی مشکل بزرگ نداشتن محل مناسب بود. چون صاحبای ملک با توجه به آتش‌سوزی سینما صنعتی مایل نبودن ملک خودشون واسه تأسیس سینما در اختیار ما بگذارن. خب این مشکل رو چطور حل کردید؟ با مذاکراتی که با دکتر آقابابیان و مادام آقابابوف کردم، اونها که مالک یک سالن تو چهارراه مخبرالدوله بودن و گهگاه نمایشی رو توی اونجا روی صحنه می‌بردن، موافقت کردن که محل رو به من اجاره بدن. به این ترتیب سینما پری به وجود اومد. حالا یه مشکل بزرگ داشتیم. مردم از فیلم‌های ما استقبال نمی‌کردند و بیشتر به طرف تئاتر که دیر به دیر تو دسترسشون قرار می‌گرفت کشیده می‌شدند. علت این بود که داستان فیلم رو نمی‌فهمیدند. تصمیم گرفتم قسمت‌های از داستان فیلم رو به خط فارسی بنویسم و از روی اون فیلم برداری کنم و لابلای فیلم بچسبونم. این کار نه تنها واسه خود من مفید واقع شد، بلکه روزانه حدود 800-900 متر فیلم واسه سینماهای دیگه هم چاپ می‌کردم و دستمزد خوبی می‌گرفتم. در سال 1335 معتضدی که با دکتر کوشان روابط خوبی داشت، فیلم امیرارسلان نامدار رو تو سینما میهن به روی پرده برد. اوایل فکر می‌کردم این فیلم بیشتر از 3-4 هفته کار نمی‌کنه، اما استقبال مردم به قدری شدید و بی‌سابقه بود که ناچار شدیم اون رو 7 ماه تموم ادامه بدیم. در این مدت صاحبان فیلم که با ما قرارداد داشتن فشار می‌آوردند که برای نمایش فیلم‌های اونها اقدام کنم. ولی من بر طبق قراردادی که با دکتر کوشان داشتم نمیتونستم فیلم امیرارسلان نامدار رو تا وقتی که فروش اون از 1000 تومان پایین‌تر نیومده عوض کنم. خانبابا خان معتضدی متولد سال 1271 خورشیدی در تبریز، فارغ التحصیل رشته الکترومکانیک از پاریس. خانبابا معتضدی
بعد از ابراهیم خان عکاسباشی دومین مستندساز تاریخ سینمای ایران محسوب میشه و به عبارت دیگه نخستین مستندساز و فیلمبردار حرفه‌ای سینمای ایرانه. خانبابا سال 1288 تو 17 سالگی و تو دوران حکومت احمدشاه به لوزان سوئیس رفت و 2 سال بعد عازم پاریس شد. تو پاریس با پسر ارنست گومون تهیه کننده فیلم و صاحب کارخانه سازنده ابزارهای سینمایی فرانسه آشنا شد. معتضدی بعد از کودتای سال 1299 با یه دوربین گامون، یه پروژکتور نمایش و مقداری فیلم به ایران برگشت. همونطور که گفته شد، معتضدی اولین ایرانیه که تو سطح حرفه‌ای نسبت به اون زمان دست به ساخت فیلم مستند میزنه. فیلمبرداری از خانواده خودش و خانواده محمد حسن میرزا، ولیعهد احمدشاه، موضوع اولین تجربه اونه. بعد از اون فیلمبرداری از رضاشاه تو مجلس مؤسسان و مراسم سوگند خوردن اون به قانون اساسی تو مجلس شورای ملی، یعنی آذر ماه سال 1304 از آثار حرفه‌ای خانبابا محسوب میشه. دیری نگذشت که کار او به عنوان تواناترین فیلمبردار ایرانی بالا گرفت. مراسم تاجگذاری تو کاخ گلستان، شروع بنای راه آهن، جشن مشروطیت تو مجلس شورای ملی، رژه قشون لشکری، مراسم افتتاح پیشاهنگی، مراسم افتتاح کارخانه ریسباف، مراسم افتتاح رادیو تهران و خیلی افتتاحیه‌های مهم ایران. از کارهای اونه که اون زمان تو سینماهای تهران و مراکز نظامی ارتش به نمایش گذاشته میشد. توسط اون فیلمبرداری شده. با توجه به عناوین فیلم‌های معتضدی میشه گفت که 20 سال دوم تولید فیلم مستند تو ایران، یعنی از سال 1299 تا سال 1319 سمت و سوی خبری تبلیغاتی پیدا میکنه. روندی که سالها بعد رونق بیشتری میگیره و جریانساز اصلی مستندسازی تو ایران میشه. خانبابا معتضدی در روز 29 اردیبهشت سال 1365 در سن 94 سالگی تو تهران درگذشت و در بهشت زهرای تهران قطعه 8 ردیف 7 شماره 8 به خاک سپرده شد. روحش شاد، یادش گرامی. دوستان در اینجا به انتهای این خاطره میرسیم. پیگیر ویدیوهای ما باشین و اونا رو با دوستاتون در میون بگذارید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.